سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز میخوایم با هم یه تکنیک دیگه که بهتون کمک کنه زبان فرانسه‌تون رو خوب کنید و یه کار انسان دوستانه هم همزمان انجام بدید رو بررسی کنید. دوستانی که اینجا هستن، یعنی وقتی برای دوره زبان میاید یا تازه رسیدید و دوست دارید 1 ساعت 2 ساعت تو هفته وقتتون رو بذارید برای کارهایی که داوطلبانه هست. در واقع هیچ حقوقی دریافت نمی کنید، ولی یه تمرین خوب براتون میشه برای اون 1 ساعت 2 ساعتی که اونجا هستید که زبانتون رو بهتر کنید، دوستای جدید پیدا کنید، با محیط ادغام بشید بهتر، یه کوچولو کانورسیشن فرانسه داشته باشید و چیزای جدیدی یاد بگیرید. یه سری کافه یا بار مخصوص کودکان هست. همونطور که میدونید افراد مسن‌تر چون تجربه بیشتری دارن، یواشتر حرف میزنن، سرعت حرف زدنشون کمتره. و همین دوستانی که تازه میرسن بهتر متوجه میشن و بچه‌ها هم به خاطر اینکه تازه یاد گرفتن حرف زدن رو یواشتر حرف میزنن. پس این دو رنج سنی تمرین خوبی میشن برای افرادی که تازه رسیدن. یکی از کارها میتونه این باشه که برید پارک بشینید یا افراد مسن رو وقتی توی پارک میبینید برید باشون حرف بزنید. معمولاً چون تنهان خوشحال میشن که باشون حرف بزنید و اینطوری یه مکالمه براتون میشه. اونام از تنهایی در میان و شما هم یه سری چیزا رو یاد میگیرید، گوشتون عادت میکنه، تلفظ درست رو میشنوید و گرامر جمله رو میتونید توجه کنید. یه راه دیگه هم هست. کافه و بارهایی هست که مخصوص کودکانه، یعنی نوشیدنی الکلی سرو نمیشه. بچه‌های بین حتی نوزادم بینشون میتونه باشه. تا 10 سال 12 سال میتونید اونجا به عنوان داوطلب کار کنید. ساعت کاری بستگی به خودتون داره و اینکه تا کی بخواید اونجا کار کنید هم بازم بستگی به خودتون داره. حالا کاری که میکنید چیه؟ یا برای بچه‌ها نوشیدنی که میشه همون سیروپ یا همون شربتی که خودمون داشتیم با آب قاطی میکنن، پرتقال، سیب، هرچی که بچه بخواد، یا مثلا شربت‌های آماده رو فقط میریزید توی لیوان، یا اگه بار آشپزخونه داشته باشه میتونن ازتون بخوان که توی درست کردن کرپ و بقیه شیرینی هایی که بچه ها دوست دارن شرکت کنید، یا میتونید با بچه ها نقاشی کنید، توی نمایشنامه برای بچه ها شرکت کنید یا قسمت های مختلف. همه اینها به شما کمک میکنه زبانتون رو بهتر کنید. و همینطور بعضیا دوست دارن که دوست جدید فرانسوی پیدا کنن. وقتی میان همه دایره دوستاشون بیشتر ایرانی هستن و نمیدونن که چطوری میشه دوست پیدا کرد. اینم یه راهش. بعضیا میگن که این فعالیت ها خوبه، بعدن اگه برای اقامت درخواست بدیم خیلی کمک کننده میشه که یعنی ما توی جامعه ادغام شدیم و کار مفیدی برای جامعه فرانسه انجام دادیم. و معمولا گاهی یه سری فستیوال ها هست توی زمانی که هوا خوبه مثل تابستون که این سری انجمنا میان، این سری بارها یا یه سری دیگه از انجمنا میان اون روز که فستیوال هست توی اون فستیوال شرکت میکنند و افرادی که داوطلبند هم میتونن برن اونجا. کارهایی که میکنندم مثل میتونن شیرینی درست کنن قبل اینکه اون جشن شروع بشه، بعد شیرینی‌ها رو میبرن اونجا میفروشن به بزرگتر و کوچیکا و پولی که جمع میکنن هم یا برای انجمن خودشون استفاده میشه یا برای
یه سری انجمن‌های دیگه مثلا برای افراد معلول یا هر چیزی که خود اون کافه تصمیم بگیره، این هزینه که جمع میشه استفاده میشه. یا کار دیگه بجز شیرینی درست کردن و کرپ درست کردن، میان بچه ها رو گیریم میکنن، روی صورتشون پروانه میکشن یا شکلای دیگه‌ای که بچه ها خودشون دوست دارن. این کارم میتونید اگه دوست دارید انجام بدید. و یا از خلاقیت، یه جوری باید خلاقیت بچه ها رو تقویت کنند. با این کارم میشه. چیزی که متاسفانه روی گوگل نمیتونید چنین جاهایی رو پیدا کنید، چون هر کافه‌ای با یه اسمی سیف شده و اینطوری هم که مثلا سرچ کنید کافه کودکان چیزی نمیاره. بعضیاشون نوشتن اسوسییشن و ارگانیزیشن، بعضیاشون نوشتن شکلات بار. برای همین چیز مشخصی نیست که بگید که من این عبارت رو سرچ میکنم تا پیدا بشه این ارگانیزیشن ها. بر همین میتونید توی گوگل بنویسید که کافه‌ای برای کودکان. نگران نباشید، من این عبارت رو توی کپشن میذارم، اگه خواستید کپی پیست کنید توی گوگل براتون میاره. مینویسید کافه برای کودکان که انجمن فرهنگ یا روی نوآوریشون کار کنه و آخر سر توی اون شهری که خودتون زندگی میکنید. چون همونطور که میبینید این الان اولیه برای توره و بعدی فکر کنم برای پاریس باشه، دوتای بعدی. برای همین اگه آخر متنی که نوشتم رو کپی پیست کنید، اسم شهر خودتون رو اونجا بنویسید، اون موقع اون کافه‌ای که اطلاعات یا وبسایت کافه‌ای که مخصوص به شهر شماست رو بهتون نشون میده. مثلا بغبیدول تور رو اگه نگاه کنیم، ساعت چهارشنبه ها 10 تا 18، شنبه و یک شنبه 15 تا 18 کافه بازه. این تقریبا این شکلیه کافه که نمایش دارن، سرگرمی دارن و برای بچه هاست فقط. اونجا کرپ نوشیدنی رو سرو کردن. اینجا آدرس نوشته شده که همونطور که میبینید توره و میتونید به شماره که اینجا هست زنگ بزنید یا حضوری برید و بپرسید که چجوری میتونید اونجا بنوول بشید. اکتیویتی هایی که اینجا دارن رو میتونید ببینید که بار و رستوران برای بچه هاست، جشن تولد میگیرند، یه سری ایونت رویدادهایی دارن، آتلیه مثلا نقاشی و نمایش و خمیر بازی و کریاتیو دارن، یه مکان برای بازی و یه مثل باغچه کوچولو هم دارن. نوغژوان رو هم میتونید بزنید. اکوی که همین پیج این اکتیویته بود. منو هم دارن که هر روز نوشته میشه که اون روز چه چیزهایی اونجا سرو میشه برای بچه ها. میتونید حضوری برید و بهشون بگید بر من جالبه اینجا کار کنم، میخوام بنوول باشم و بنوول همون داوطلب میشه و فقط مثلا چهارشنبه ها میتونم 2 ساعت بیام یا شنبه یک شنبه میتونم 2 ساعت بیام یا هر ساعتی که مد نظرتونه. ولی خب این کافه فقط 3 روز تو هفته بازه، باید روزهایی که بازه رو انتخاب کنید و ساعتی که میتونید، چون هیچ اجباری نیست و پولی پرداخت نمیشه. برای همین ساعتش رو هم و مدت زمانی که اونجا کار میکنیدم به اختیار دست خودتونه. کافه دوم رو اگه سرچ
چک کنیم، اینجا هم باز ویدیو داره، میتونید ببینید که چه فعالیت هایی میتونن با بچه ها اونجا میتونن انجام بدن. یا حتی اگه بچه داریدن میتونید این سری کافه ها برید و بچه ها بازی کنند و لذت ببرن با همسن و سالای خودشون و فرانسوی اونام تقویت بشه و دوست پیدا کنن. فامیلتون رو مینویسید، ایمیلتون و پیامی که دارید رو میفرستید. به نظرم اگه حضوری برید یا زنگ بزنید خیلی بهتر میتونید اونجا هم محیط رو میبینید، هم با فرده حرف میزنید که میخواید اونجا کار کنید و هم اینکه محیط رو میبینید و خیلی دوستانه تر میشه. اینم اینجا آدرسش نوشته شده اگه میخواید حضوری برید. و میتونید یه کار دیگه هم بکنید، اسم جایی که هست مثلا این بغوی دوله اسمش، اینو کپی کنید و پیست کنید توی گوگل مپ و اینجوری آدرس و شماره تلفنش رو پیدا کنید و بهشون زنگ بزنید. براتون آرزوی موفقیت دارم، امیدوارم که لذت ببرید از وقتی که با بچه ها میگذرونید. روز خوبی داشته